من درد و الم به پیشکی خاله کنم. من درد و الم به پیشکی خاله کنم. آچه گویم و اشک به سر جاله کنم. این سمکه بار زندگی بر سر کیف، من هر سحری چو صنف یک ناله کنم. چون غمهای مرا آبی روان می برد، این چنگ اجل آچم جوان برده کا. گفتم نروم دیه آچم نیست، مهری تو مرا آچه دوان دوان می برد. عزیزان دل، البته درک میکنم که برای بسیاری ها امروز فردا برای خودشان یک روزی عاشقان گفته به یکدیگر اظهار محبت میکنند، لکن 14 فوریه برای من یک روز دهشت بود. چون 14 فوریه 2008 مادری عزیزم را از دست دادم، به خانه اخیرتشان رحلت کردم. و همیشه در این روز 14 فوریه که همه اگر از عاشقان یاد کنند، با جگر خود را با مادری عزیزم می سوزانم و من عاشق مادرم هستم، عاشق روی دیدار مادرم هستم و من او را یاد میکنم. و هر سال 14 فوریه برای من روز عید نیست، برای من روز دهشت است. زنده باشید، دعاگو هستیم در حق مادرانی که نیستند. خداوند هر یکایکشان را گورشان را پرنور گرداند، جایشان جنت باشد.